Lesson 5. The words start with P. درس پنجم. کلماتی که با P شروع می شود. P مثل پدر. P مثل پدر. P پیاله. پیاله. P پشک. پشک. P پنیر. پنیر. P پتنوس. پتنوس. P مثل پکه. P مثل پکه. P پدر. من پدرم را دوست دارم. من پدرم را دوست دارم. P پشک. پشک حیوان اهلی است. P پنیر. پنیر خوشمزه است. پنیر خوشمزه است. P پیاله. پیاله سفالی است. پیاله سفالی است. P پتنوس. پتنوس سبز رنگ است. پتنوس سبز رنگ است. P پکه. پکه هوا را سرد می کند. Match these words with pictures. Pie. Pie. کودر. کودر. Page. Page.
تلسکوپ تلسکوپ سوپ سوپ توپ توپ